به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. در این جلسه قرار درباره ملائک شناسی، فرشته شناسی صحبت کنم. خب چرا اصلا من نیاز دونستم که چنین ویدیویی ساخته بشه و بخوام وقت و انرژی بذارم؟ ببینید عزیزان، اگر کسی تصمیم بر این بگیره که بخواد رحمانی کار بشه، یعنی فقط بخواد دعاهای رحمانی رو انجام بده، باید بدونه که ملائک چی هستن و اطلاعاتش نسبت به ملائک و فرشتگان بالا ببره. خب چرا؟ چون موکلین دعاها ملائک هستن. بنابراین اگر کسی قرار باشه دعاهای رحمانی بنویسه و اطلاعاتی از ملائک نداشته باشه، اونم این اطلاعات ساده طبیعتا موفق نخواهد بود. خب ببینید عزیزان، دو تا بحث وجود داره. یه سری میگن ملائک به دو دسته تقسیم میشن، مجرد و مادی. خب اصلا مجرد چیه، مادی چیه؟ مادی که خب مشخصه، یعنی یه سری هم میگن که ملائک جسم دارن، مادی هم. خب شاید سوال پیشه، خب چرا ما نمیبینیمشون؟ به همون دلیل که اجنه رو نمیبینیم، چون اینها ماده هستن ولی ابعاد بالاتری از ماده، بعد دیگه از ماده در ابعاد بالاتر قرار دارن. خب به همین دلیل ساحرهای بزرگ، به همین دلیل پیامبرهای بزرگ ما قادر بودن با این موجودات ارتباط برقرار کنن. خب به چه دلیل بود؟ چون اونها از نظر سطح ارتعاش، از نظر سطح فرکانس در مرتبه قرار گرفته بودن که میتونستن با ملائک و اجنه ارتباط برقرار کنن. پس یک دیدگاه اینه که ملائک بعد مادی دارن یا جسمانی. موضوع دیگه اینه که یه سری ها معتقدن که نه، ملائک مجرد هستن، یعنی انتزاعی هن، ذهنی هن. خب چرا؟ خب مردم میگن ما مگه جز اسم و یه سری مشخصات یا تصاویری که بیشتر امکان داره حاصل تخیل بشر باشه، ما مگه ملائک رو دیدیم؟ خب ندیدیم. و پس ملک یک موجود ذهنیه، یک موجود انتزاعیه. این دسته حتی معتقد هستن که خود شیطان هم یه چیز ذهنیه، یعنی اصلا چه موجودی به این شکلی که گفته شده در حالا کتب متفاوت و حتی قرآن به این شکل نخواهد بود. خب بیشتر مفسران شیعه و حالا مسلمان نظرشون برای اینه که ملائک جسم لطیف و نورانی هستن که میتونن به راحتی به اشکال متفاوتی تبدیل بشن و در زندگی انسان حضور پیدا کنن و مؤثر واقع بشن. خب دارم میگم چی؟ جسم لطیف و نورانی، یعنی این عزیزان معتقدن که بله، ملائک از جنس ماده هستن ولی در ابعاد بالاتر. یه سری از فلاسفه، بت پرستان و ساحرها، یه سریشون البته عرض میکنم خدمتتون، معتقدن که نه، ملائک همون کواکبی هستن که در آسمان حضور دارن و بر اساس مداری که براشون مقرر شده در مکانی قرار میگیرن هر لحظه که نسبت به زمین بتونه یک سری انرژی ها ایجاد کنه. حالا میتونه انرژی مثبت باشه یا انرژی منفی. به همین دلیل ما در نوشتن طلسمات در ساعت‌های دعانویسی که به صورت مفصل ان شاء الله درباره‌اش صحبت می‌کنم، شما آموزش میدید که هر طلسم در چه ساعتی بنویسید تا اجابت طلسمات شما قطعی بشه. خب ما ساعت‌های ساعت داریم، روزهای ساعت داریم، ساعت‌های نحس داریم، روزهای نحس داریم، ما قمر در عقرب داریم. خب میخوام بهتون بگم این قضیه ریشه از همین باور میگیره که ملائک همون کواکب و سیارات هستن که بر اساس نحوه قرارگیری آنها نسبت به زمین، فاصله شون و مدارهاشون میتونن تأثیرات مثبت یا منفی رو روی کره زمین ایجاد کنن. یه سری هم معتقدن که نه، ملائک از هر دو جنس هستن، یه سریاشون مادی هستن، یه سریاشون غیر مادی، یا به قول معروف یه سریاشون متحیزن، یه سریا غیر متحیزن، یعنی هم مادی داره و هم مجرد. اما نکته‌ای که به درد ما میخوره چیه؟ ببینید عزیزان، ملائک عقل مطلقن، شعور مطلقن، آگاهیشون ثابته، نه افزایش پیدا میکنه نه کاهش، در یک آگاهی مشخص قرار گرفتن. خب طبیعتا هرچه ملک مقربتر باشه، درجهش بالاتر باشه، این آگاهی بیشتره. همونجور که ما حضرات میکائیل، اسرافیل، جبرائیل و اسرائیل رو داریم، خب اینا مراتب بالاتری دارن و خیلی از ملائک دیگه، مثلا ما حالا طلسمات یا حتما بهتون آموزش خواهیم داد پیرو طلسمات علوی و دعای رحمانی که مثلا موکلشون متاترونن. خب متاترون شاید کم به گوشتون شنیده باشه ولی که از ملائک مقرب درگاه خداونده. پس ملائک یک آگاهی ثابتی دارن، نه زیاد میشه و نه کم. ملائک شهوت ندارن. ملائک
ارزم به حضورتون قابل خرید و فروش نیستن. ما ملائک رو نمیتونیم باشون معامله کنیم. یعنی این داد و ستدی که وجود داره به اون سبک و سیاقی که توی طلسمات علوی و طلسمات سفلی هست تو دعای رحمانی نیست. کافی شما تو اون سطح ارتعاش خاص قرار بگیرید و طبیعتا میتونید با ملائک هم ارتباطی برقرار کنید. خب پس گفتم نکاتی که برای ما مهمه چیه؟ یکی این که این موجودات عقل مطلقن. نکته دوم اینه که ما برای یه سری دعاها یه رحمان نیازمند این هستیم تا بتونیم موکلین اون دعا، حالا هر کدوم از ملائک هست، رو احضار کنیم. خب این احضار به این معنی نیست که حتما شما اونا رو میبینید. خب یکی از راهاش چیه؟ قرائت قرآن. قرائت قرآن یکی از روش‌های بسیار ساده است، به شکل و نحوه خاص البته، تا موکلین اون سوره و یا حالا یک موکل خاص رو ما بتونیم احضار کنیم و حضور پیدا. پس یکی از راهایی که ما بتونیم جلب توجه کنیم و توجه ملائک رو به سمت خودمون سوق بدیم اینه که توجهشون رو از طریق قرآن جلب کنیم. نکته دوم یا روش دومی که وجود داره اینه که هر چقدر ما انسان بهتری باشیم، انرژی ما مثبت‌تر باشه، بخورات خوشبو در محلی که کارهای رحمانی انجام میدیم بیشتر باشه، که درباره بخورات هم انشالله به صورت فوق‌العاده مفصل صحبت خواهم کرد که چرا فلان بخور در فلان عمل مورد استفاده قرار میگیره و ارتباط مستقیمش رو با چاکراها رو برای شما توضیح خواهم داد. پس میخواستم بگم اون چیزی که برای ما مهمه اینه که ملک عقل مطلقه. یکی از راههای جذب و جلب توجه اینه که ما قرآن قرائت کنیم. یک راه دیگهش اینه که انرژی و ارتعاش خودمون رو از طریق همون اذن روحانی که کلیپاشو گذاشتیم، آپلود کردیم، بتونید اذن روحانیتون رو بالا ببرید و جلب توجه کنید و بتونید ارتباط بیشتری با ملائک پیدا کنید. و راه دیگه بخورات بسیار خوشبوه که حالا هر ملکی یه سری بخور رو دوست داره و طبیعتا برای احساس با از اون بخور استفاده کرد. اما به طور کلی هر بخور خوشبویی میتونه باعث جلب توجه ملائک بشه. ممنون که ما رو دنبال میکنید. یا علی.